گربه مادر بعد زایمان 3 تا بچهش میمیره و این آقا مادر رو دفن میکنه و بچه ها رو میبره خونه. 2 تا بچه ها چون ضعیف بودن میمیرن، فقط یه بچه نارنجی زنده میمونه که اونم از همه قوی تر بوده. چند وقت بعد یه پرنده میاد خونه این مرده که انگار قصد رفتن نداره، حتی غذا بهش میده نمیخوره، انگار دنبال چیزی تو خونه میگرده. تا بچه گربه رو میبینه بدون اینکه بترسه میپره کنارش. بچه گربه هر کاری میکرد پرنده پیشش بود، حتی وقتی خواب بودم ولش نمیکرد. عجیبتر از همه وقتی بچه گربه کمبود مادرش احساس میکرد، پرنده فوری خودشو میرسوند و نمیذاش بیشتر از این دلتنگی کنه، انگار که میخواست بغلش کنه تا بچه آروم بگیره. همه جا باهاش بود، حتی بچه گربه هم نمیخواست بهش آسیب بزنه. باور من اینه که این پرنده یه ارتباطی با روح مادر این بچه داره و اومده از بچهش محافظت کنه. نظر شما چی؟ اگه محتوا براتون جذاب بود فالو کنید که هر شب همین بساطه